ورزشگر شناخته ورزش MMA از بدخشان چهارشنبه که در پایان ماه دکبر سال 2021 از روسیه به دوشنبه استرداد شده، ماه مای سال 2022 با اتهام دعوت به سرنگون کردن ساخت کنستیتوسیونی به 8 سال و 6 ماه زندان محکوم شد. برای ادای حکم به محبس نظامش سنگین شهر خوجند انتقال داده شده است. همین طور یکی از لیدرهای جمعیت زادگان بدخشان در روسیه، امردین علوشایف را که ماه ینور سال 2022 از روسیه به تاجیکستان استرداد شده، ماه اپریل در دوشنبه به 18 سال زندان محکوم گردید. برای ادای حکمش به محبس واقع در کنار شهر وحدت انتقال دادند. در این باره ژورنالیست انورا سرکارова که اساساً رویدادهای بدخشان را پیگیری میکند خبر داد. انورا سرکارova می نویسد که مرافعه پرونده های هم چهارشنبه و هم علوچایف به طور مخفی گذشت و اتهامات ضد آنها را سیاسی مینامند. بعد صدور حکمش امردین علوچایف اعلام کرد که از حکمش شکایت نمیبرد چون که به عدالت دادگاهی در تاجیکستان باور ندارد. چهارشنبه از حکم خود شکایت برد، ولی در پایان ماه ایون دادگاه شهر دوشنبه شکایت او را رد کرده 8.5 سال حکم زندانش را به تغییر باقی گذاشت.